از سر راه دور کردن چیزهایی که برای رهگذران خلل ایجاد می کند سنت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اما ما مسلمانان امروز از انجام آن شرم می داریم. در روایت مسلم آمده است که ابو برزه اسلمی رضی الله عنه می فرماید و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتم که ای پیامبر خدا، یک چیزی به من تعلیم بده که برایم سودمند و فایده بخش باشد. در جواب فرمودند از سر راه مسلمانان هر چیزی آزاردهنده را دور بگردان. یعنی هر چیزی را که برای گذشتن دیگران خلل ایجاد می کند یا مانع می شود، مثل شاخ درخت، سنگ یا شیشه های شکسته و غیره، از سر راه مردم دور بگردان و خودت هم سببگار آن مباش. اما متاسفانه مسلمانان امروز برعکس خودشان برای رهگذران خلل ایجاد می کنند و مانع گذشتن می شوند. مثلا ماشین هایشان را در جایهای توقف می کنند که مانع گذشتن دیگران می شود. پروردگارا، زنده کردن این سنت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را برای ما توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین.